یاران همه جا ولی وطن در یک جاست. هر سنگی وطن مثالی هیکل زیباست. عالم همه جا عزیز لیکن بر من مادر یک تاست، تاجیکستان یک تاست. با شکرگزاری از تاجیکستان صاحب استقلال، السلام علیکم تماشابینان عزیز و ارجمند، دوستداران و مخلصان برنامه های تلویزیون سیمای شهری پنجکند. امروز 6 نوامبر، 30مین سالگرد قبول کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان برایتان مبارک باشد. بله، با درک مهمیت قبول کنستیتوسیا برای رشد دولتداری نوین در شرایط بس دشوار و مرکب برای مملکت و مردم آن، پیشوای ملت تلاش آن را نمودند که کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان صاحب استقلال هرچی زودتر قبول گردد. زیرا محض همین سند می توانست همچون سرچشمه یگانه تامین دولتداری نوین، صلح و آرامی، نظم و ترتیبات، قانونیت و عدالت و تنظیمگر مناسبت های جمعیتی خدمت کند. پس این روز را برای همه شما همدیاران عزیز مبارکباد می گوییم. برنامه تبریکاتی و موسیقی زادروز مبارک تقدیم شماست. در این سنه آنهایی که جشن مولود دارند صمیمانه تبریک و تهنیت میگوییم. اینک حسن آغاز میبخشیم به تبریکات و شادباشی هایی که به عنوان برنامه ما رسیده. چی خوش است که امروز باتیروف اسماعیل جان جشن مولود دارند. باتیروف اسماعیل جان را با بهار 37 سالگی عمرشان تبریک و تهنیت میگویند مادرشان آی گلمت، اپاتان چینی گل، پیوندان و نزدیکان، خویش و تباران صمیمانه شاد باش گفته میگویند ای حسن بهار زادروزت تبریک، با بخت هزار زادروزت تبریک، خوشبخت و سعادت و سلامت باشی، با اوج و برار زادروزت تبریک. 100 سال بیزی، 101 سال بیزی، خندیده و بالیده و خوشحال بیزی. مولود تو امروز به عالم تبریک، خوشحال به 100 سال و چو امسال بیزی. زادروز مبارک باشد. تمنا میکنیم با قلبی سرشار شما را باد عمری خوش مددگار. و با چنین تمنیاتی نیک و برای باز هم خوش و رنگین گذشتن این شام زادروزی ترانه درخواست نمودند. این لحظه تقدیمتان میگردد، پذیرا باشد. صد بار نورم و دکا کلی پیچونت، بلا تگیرم مکن دیگر پزمونت. گلچین کنم و ببوسه گلهای لبت، گلچین کنم و ببوسه گلهای لبت. در سینه دیگر نموند و ارمونت، در سینه دیگر نموند و ارمونت. چشمای من هوای بارون کردی، خندون خندون به شهر دیگر رفتی، دریای زرفشونه تو گریون کردی. خندون خندون به شهر دیگر رفتی، دریای زرفشونه تو گریون کردی. ای 100 بار نورم و دکا کلی پیچونت، بلا تگیرم مکن دیگر پزمونت. گلچین کنم و ببوسه گلهای لبت، گلچین کنم و ببوسه گلهای لبت. در سینه دیگر نموند و ارمونت، در سینه دیگر نموند و ارمونت.
کبوتکی یابایی ابری سیاهی چشمی تو بارون ریزاست پزمون شده ای بخونه بابایی ابری سیاهی چشمی تو بارون ریزاست پزمون شده ای بخونه بابایی صد بار نورم آدکا کلی پیچونت بلا تگیرم مکن دیگر پزمونت گلچین کنم و ببوس گلهای لبت گلچین کنم و ببوس گلهای لبت در سینه دیگر نموند و ارمونت در سینه دیگر نموند و ارمونت زادروزی نکوی عمر باد و تبریک این یک زی هزاری عمر باد و تبریک در اوج و برار بخت و طالع شما باد این اوج و براری عمر باد و تبریک با چنین تمنیاتی نک با تیروف اسماعیل جان شما را با بهار 37 سالگی عمرتان تبریک و تهنیت میگویند همسرتان لاله فرزندانتان زینبای، گلافشان، گلشن و اهل خانواده خویش و تباران صمیمانه تبریک گفته برایتان تمام خوشی‌های عالم را آرزو نموده چنین میگویند شما را با زادروزتان ما مبارک باد میگوییم تمامی هستی دنیا بر مرادتان باد میگوییم ببینید عمر شما تا 180 میگوییم همیشه سربلند و خانه تان آباد میگوییم زادروزی نکو مبارک باشد نهال قامتتان پربار گردد شما را عمری نکو همیار گردد در این دنیا زندگی کنید 100 سال دیگر که دنیا از پیتان گلزار گردد زادروزی نکو مبارک باشد و فرزندانشان با یک صمیمیت و دوستداری برای پدرجانشان چنین میگویند مبارک جشن زادروزت پدرجان بگویم شاد باشد از دل و جان تو هستی قهرمانی عمری فرزند 101 سال زیهی در زیر آسمان توی نوری دو چشمانم پدرجان عزیز و بهتر از جانم پدرجان درختی عمری من بنیاد کردی کلیدی بخت خاندان پدرجان پدرجان عزیز زادروزی نکویتان مبارک میگویند گلدختران زیبایشان زینبای گلافشان گلشن و ترانه را نیز درخواست نمودند این لحظه تقدیمتان میگردد پذیرا باشد پدر در تشنگی دریا پدر در تنگی ها دنیا پدر دارو پدر درمان پدر روشنگری دل ها پدر در تشنگی دریا پدر در تنگی ها دنیا پدر دارو پدر درمان پدر روشنگری دل ها پدر روشنگری دل ها پدر هم مشکل آسان است پدر هم مرهمی جان است اگر خرسند کند ما را همان دم چهره خندان است پدر هم مشکل آسان است پدر هم مرهمی جان است اگر خرسند کند ما را همان دم چهره خندان است همان دم چهره خندان است
پدر باشد نباشد غم، نباشد مشکلات هر دم. پدر نیروی فرزندو، پدر یک عالمی بیغم، پدر یک عالمی بیغم. پدر باشد نباشد غم، نباشد مشکلات هر دم. پدر نیروی فرزندو، پدر یک عالمی بیغم، پدر یک عالمی بیغم. پدر رهبان انسان است، چشم تا روز فروزان است. دل افروزی ترنم ها، پدر جان است، پدر جان است. پدر رهبان انسان است، چشم تا روز فروزان است. دل افروزی ترنم ها، پدر جان است، پدر جان است. دل افروزی ترنم ها، پدر جان است، پدر جان است. پدر جان است، پدر جان است. روزی تولدی تو، روزی نگاهی باران، بر شورزاری تشنه در این دل بیابان. روزی تولدی تو گویا پر از خیال است، یاس و کبوتر و باد در حیرتی تو خواب است. با چنین بیت تبریکاتی باتیروف اسماعیل جان شما را با بهار 37 سالگی عمرتان تبریک و شاد باش میگویند پیوندانتان فرمان قل، امید جان، بابا جان و کل خویش و تباران، پیوندان و نزدیکان، اهل خاندان صمیمانه شاد باش گفته چنین میگویند: مبارک روزی تولدت مبارک، مبارک شادی و عیدت مبارک، شده حلقه به دورت پیوندانت مبارک، جشن مولودت مبارک. میلاد عمرتان فروخ و فرخنده باد. از درگاه خداوند مهربان تمنای آن را داریم که عمرتان دراز، تنتان سالم، دلتان بغم، عمری با برکت، زندگی خوش و آسوده و در حلقه پیوندان و خویش و تباران همیشه سرجم و نکو بماند میگویند پیوندان. و باز هم میگویند باتیروف اسماعیل جان جمله مولودت مبارک، همان رخساری خوشنودت مبارک، تمام خویش و پیوندان بگویند اسماعیل جان روزی زاد روزت مبارک. مولود مبارک باشد، گلی زیبنده ایامی زاد روز، مبارک باد این مولود این روز. نبینی در دو عالم در دو غم را، سعادت خواهمت هم بخت فیروز. زاد روز مبارک باشد. میگویند به 37 که رسیدی گل افشان باشی، در کشوری مهر ماهی دوران باشی. زاد روز مبارک باشد. باز هم ترانه درخواست نمودند، این لحظه تقدیمتان میگردد، پذیرا باشد. آهنگ لیلی آید از زلفی بیدی مجنون، آهنگ لیلی آید از زلفی بیدی مجنون. لیلا بیا بگوید نخلی امیدی مجنون، لیلا بیا بگوید نخلی امیدی مجنون.
بله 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 اصل بکامی لیلی اصل بکامی لیلی قصه های مجنون همه بنامی لیلی همه بنامی لیلی چشم داره پس کوچه ای محله یک دانه چشم داره صد عاشق از خیالش لبهای تشنه داره صد عاشق از خیالش لبهای تشنه داره بله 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 اصل بکامی لیلی اصل بکامی لیلی قصه های مجنون همه بنامی لیلی همه بنامی لیلی چشم جان فشان است زلفان بیدی مجنون با چشم جان فشان است پس کوچه ای محله از عاشقان نشان است پس کوچه ای محله از عاشقان نشان است بله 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 اصل بکامی لیلی اصل بکامی لیلی قصه های مجنون همه بنامی لیلی همه بنامی لیلی بله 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 اصل بکامی لیلی اصل بکامی لیلی قصه های مجنون همه بنامی لیلی همه بنامی لیلی اصل بکامی لیلی اصل بکامی لیلی لبانتان دویما پرخنده باشد غم دنیا ز شما دل کنده باشد همه روز و همه ماه و همه سال برایتان این جهان ارزنده باشد بار دیگر همه آنهایی که در این سنه فرح بخش جشن مولود دارند صمیمانه تبریک و شاد باش میگویم و در انتها گفته میگذارم که در این سنه و در این سنه تقدیرساز که 30مین سالگرد کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان است کمینه نیز جشن مولود دارم و از پدرجان و مادرجانم خیلی ممنونم که در این روز فراموش ناپذیر مرا به دنیا آوردند و با تربیت خوب به وایه رسانیدند خواندند صاحب کسب و کار نمودند خیلی ممنونم پس میگویم دعایم ده که با سال را پشت سر کردم پدرجان مادرجان کوهی غم و شادی یک ساله را عبور نمودم اما حالا هم به مرز جواب رنج های کشیدت از برایم نرسیدم کمی دیگر مانده است آچه جان دعایم ده تا عمری زیاد بینم و همه رنج های کشیدت را جبران کنم باز دعایم کن که هدایت نصیبی را هم گردد و قلم را در راه خدا نشکنم پدرجان مادرجان قربان شمایم صدقه شما بشوم میرم از برای بودنهاتان مرا ببخش که شاید از برایم غم خورده غصه خورده ببخش که شروع از همین سنه تو را باز هم شاداب و خرسند و شادکام ببینم اکنون ببین من بزرگ شدم صاحب کسب و کار ببین من رزقیاب شدم اما هرچند بزرگ شدم تو همان قدر از ما بزرگتر هستی به حرمت بزرگیت برایم دعا کن زیرا امروز من زادروز دارم زهی پدرجان زهی مادرجان قربان شمایم بینندگان عزیز با همین تمنیات ها اینجا میرسیم به پایان برنامه با شما بودم راوی برنامه دلافروز حفیظ تنظیمگر شاه حسین صالحوف سلامت باشد